داوران الان ساعت الان 3:37 ورودی فرحزاده پایین یه ساختمون مسکونی رو زده شده. جدیدتر و صحت این تصاویر رو از منابع موثق دریافت کنم به محض اینکه تصاویر به دستمون برسه با تایید منابع رسمی دارن سعی میکنن آتیشو مهار. آقا مجازی فیلم بگیری؟ خیلی ممنون و سپاسگزارم. هر کجا هستی مرتضی بهاری عزیزم رو جایگاه حاضر بشه. خیبر یا صهیون رو میخوایم زمزمه بکنیم. بعد هم برادر ارجمند مای مهندس خاک آن عرشیست، خاک آن عرشیست، گلهایش زیارت نامه خواند. امضا شد مربع. ما هم یک توان غیر کلاسیک رو در این سه حلقه دنبال می‌کنیم و هم یک توان کلاسیک رو بسم الله الرحمن الرحیم. ملت بزرگ ایران، رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خونالود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد. رژیم باید منتظر مجازاتی سخت باشد. دست قدرتمند نیروی مسلح جمهوری اسلامی او را رها نخواهد کرد به اذن الله. در حملات دشمن تنی چند از فرماندهان و دانشمندان به شهادت رسیدند. جانشینان و همکاران آنان بیدرنگ وظایف خود را پی خواهند گرفت ان شاء الله. رژیم صهیونی با این جنایت برای خود سرنوشت تلخ و دردناکی تدارک دید و آن را قطعاً دریافت خواهد کرد. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. צה"ל יצא הלילה למבצע עם כלבי לתקיפת האיומים האסטרטגיים של איראן על מדינת ישראל. אנו במערכה היסטורית שלא הייתה כדוגמתה. זוהי מערכה גורלית למניעת איום קיומי מצד אויב המבקש להשמידנו. יצאנו למתקפה כי הגיעה השעה. הגענו לנקודת האל חזור. אסור לנו לחכות לזמן פעולה אחר, אין לנו ברירה.
التليفونات زمرت ايه زمرت مسكر اليوم سلامات ايوه بحكي على البيت